در جامعه ما، در جامعه جهانی، در منطقه امام حسین گره گشاست. باید به امام حسین پرداخت. خدا از امام حسین نمیگذره. خدا از امام حسین نمیگذره. جهان رو در کربلا متوقف نگه داشته. چرخه حیات در عالم دوباره از کربلا خواهد چرخید. همه باید به کربلا برگردن. همه باید به کربلا برگردن. حیات از کربلا دوباره آغاز خواهد شد. همون حیاتی که تو در ذکر ابا عبدالله الحسین دوباره پیدا میکنی، همون حیاتی که تو در کنار حرم ابا عبدالله الحسین دوباره پیدا میکنی و احیا میشی، این یک احساس فردی بر اساس فرهنگی که درش زندگی میکنی نیست. گاهی از اوقات اثر ابا عبدالله الحسین در آدمهایی که قرنها در فرهنگهای دیگه زندگی کردن بیشتر از اثری است که ابا عبدالله الحسین در ما میگذاره. امام حسین علیه السلام با فطرت ها حرف میزنه. یادتون باشه ای شه بلا حسین مدن سخا حسین میکشید مرا. متوقف نشید پشت سر موانع خود ساخته، موانع پیش ساخته، موانع ایذایی که دشمن ایجاد کرده و فکر نکنید که وقت تا این موانع رو عبور نکنید نمیتونید به دشمن دسترسی پیدا بکنید. امام حسین شما رو از فراز موانع عبور میدهد و دلها را تسخیر میکنه. یک جوان روسی از روی اخبار یورونیوز با عاشورا آشنا شده، رفته تو اینترنت این چیکار میکردن، میگفتن حسین کیه، داشتن میزدن خودشونو به خاطرش. با نوحه‌های فارسی آشنا شده، زندگی شده همین نوحه ها. هیچ یک کلمه هم نمیفهمه. نوحه شب اول محرم سینه زن تار زوشه با دستای پیر غلامت پیرن. میگفتم چه احساسی پیدا میکنی وقتی این نوحه ها رو گوش میدی؟ میگفت وقتی هدفون رو میذارم رو گوشم، میرم دانشگاه و میام، فصلها برام عوض میشه. زمستان سرد سیبری تبدیل میشه به بهار، به تابستان، یه حال دیگه پیدا میکنه. سلام بر شعر محتشم، سلام بر بیرق و علم، سلام بر محرم. کاری که امام حسین با دل ما انجام داده، همین کار رو قوی ترش رو حتی با دلهای دیگران در عالم میتونه انجام بده. حالا مثلا بگیم که امسال محرم نوحه‌های انگلیسی میخوایم توی جلسات عزاداری. سلام